سوالی که چند لحظه پیش یه دوست ازم پرسید، در عین ساده بودن جواب دادنش برام غیر ممکن به نظر می اومد. اون میخواست بدونه آخرین خاطره خوشی که به یاد میارم کی و کجا بوده. من اون لحظه هر چقدر فکر کردم نتونستم زمانی رو به یاد بیارم که توش واقعا حال خودم خوب بوده باشه. براستشو بگم در آنی احساس کردم زندگیم تو مسیر پوچی قرار گرفته، ولی بعد از کلی فکر کردن یه لبخند کوچیک گوشه لبم همه چیز رو برام تغییر داد. یه خاطره خوب یادم اومد، یه خاطره خیلی شیرین. 20 شهریور 1389 از مدرسه اومدم و از شدت ذوق بدون اینکه حتی لباسامو عوض کنم مستقیم با پدرم رفتم بیمارستان شهرمون. آروم آروم بخشای مختلف بیمارستان رو رد می‌کردم و اصلا نمیدونم کی جلوی اتاق وایستادم. بعد از پدرم من وارد اون اتاق شدم. کلاً شاید 3 ثانیه هم طول نکشید، ولی اون توی چیزی دیدم که هیچ وقت فراموشم نشد. یه فرشته کوچولو اندازه یه بچه خرس توی دستگاه زردی نوزاد داشت آروم به هم نگاه می‌کرد. من مطمئنم این اولین باری بود که من از ته قلبم احساس کردم چیزی واقعا ارزش جنگیدن رو داره. همه ما ریسمان هایی برای نجات داریم. ریسمان نجات من اون فرشته بود.